غیر از این آخری. پاپو سلیمانی، پاپو سلیمانی، لا لا لای لای درا لای، لا لای لای اومدیم قرچه. فرود اومدیم تو شماره 2. در آمد همایون رو که حتما یادتونه. فرض میگیریم که از سگاه میخوایم بریم شور. ای دنگ سر رعنا پیش آمد پشت سر. لای فرود اومدیم تو شماره 2. تو گل زیبای منی. سلام و عرض ادب. امروز با برنامه مرکب خوانی مرکب نوازی اومدیم خدمتتون. برنامه‌ای که موضوعی که گویا برای خیلی‌ها جذاب بوده و خیلی از دوستان خواستن که تو یک برنامه جداگانه به این موضوع بپردازیم. کلمه مرکب به معنای ترکیب، آمیخته و این موضوع موزیکال این قضیه رو ما توی فرهنگ‌های مختلف داریم. مثلا حتی توی موسیقی عرب، حتی توی موسیقی کلاسیک. و اگه بخوام خیلی ساده در موردش صحبت بکنم، یعنی این که چجوری ما از یک فضای موزیکال به یک فضای موزیکال دیگه‌ای بریم که اینا از لحاظ ماهیت با هم فرق میکنن و این حرکتمون از مبدأ به مقصد منطق شنوایی و منطق صوتی خاص خودشو داشته باشه و این حرکت خوشایندی باشه و ما یهو اینجوری نشیم. میریم ببینیم چجوری کار میکنه. خب میخوایم یک فضای موزیکال رو تو ذهنمون ترسیم کنیم. فضایی که انگار همه نوتا نسبت به هم حالت خوشایندی دارن. همه از لحاظ صدا یه خویشاوندی دارن و هیچ چیز ناجوری این وسط نیست. همه چی با هم جوره به غیر از این آخری. اسم اون فضای اولی رو میذاریم شماره 1. شماره 1 که همه چی با هم جور و خوشاینده. به غیر از این حالا ببینیم این صدای ناخوشایند هم میتونه برای خودش یک فضای موزیکال خوشایندی داشته باشه. پس تو اینم همه چی با هم جوره الان. به غیر از این آخری. این آخری چی بود؟ همون شماره 1 بود. حالا میخوایم ببینیم ما از این شماره 1 که این بود چجوری میتونیم برسیم به این فضا که گوش ما پذیرش این قضیه رو داشته باشه. شروع میکنیم. شماره 1. هنوز تو شماره 1یم. فرود اومدیم تو شماره 2. پس با استفاده از یک سری پل‌ها ما آماده کردیم فضا رو که فرود بیایم توی فضای شماره 2. یعنی روندمون چی بود؟ لای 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 لای. فرود اومدیم تو شماره 2. در واقع ما برای اینکه از یک فضای موسیقی مستقل وارد یک فضای دیگه بشیم نیاز به آماده سازی داریم. گوشمون رو آماده کنیم که این حرکت از مبدأ به مقصد منطق موزیکال خودشو داشته باشه. طبیعیه دیگه. ما وقتی میخوایم یه خبر بد یا یه خبر خوب رو به یه نفر بدیم از این سری چیزای استفاده کنیم. مژده خبر دارم، یا متاسفانه من حاوی خبر، چون اینا رو میگیم که یهو به طرف بگیم خب آقا موتور میسوزونه دیگه. خب حالا میخوایم بریم ببینیم تو موسیقی خودمون چه اتفاقی میفته و مرکب خوانی مرکب نوازی چجوری کار میکنه.
میایم سراغ موسیقی ایرانی. از یک دستگاه میخوایم به یه دستگاه دیگه بریم، ولی این حرکت رو میخوایم جوری انجام بدیم که گوش موسیقایی ما پذیرش این انتقال از مبدأ به مقصد رو داشته باشه و یهو اینجوری نشیم. از همایون میخوایم بریم راست پنجگاه. توی درس همایون یادتونه دیگه، درآمد، چکاوک، بیداد، بیات راجع، عشاق. من اشاره کوتاهی به هر کدوم از این گوشه ها میکنم و خودم میرسونم به عشاق. عشاق رو که حال و هوا شبیه ماوراءالنهره تبدیل به ماوراءالنهر میکنم و فرود میام توی راست پنجگاه. ما هم ببینیم موزیکال چجوری صدا میده. در آمد همایون رو که حتما یادتونه شد، خزان گلشن آشنایی. ما الان توی همایون هستیم. لای لالای چکاوک را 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 دادام، لا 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 لای بیداد اقرب زال بیات راجع، حیف که عمرم عشاق. لای لا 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 لای درارادام رادادام دام برهیدیدم. حالا تو همین فضای عشاق اگر روزی رسد دستم بگی سوش، ای لای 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 را لا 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 دام را دام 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 رام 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 دام دام رام دام رام را دام. آه ای درم دام رم دام رم دام دام. تحریر معروف راست پنجگاه. لای لا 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 لای درام درارارام در ازل پرتو حسنت. یا مثلا پاپو سلیمانی پاپو سلیمانی لای لا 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 لای دایه دایه وقت جنگه. پس دیدین من سعی کردم یک جوری انتقال رو اجرا کنم که به گوشمون خوشایند صدا بده و انتقال ناگهانی نباشه. خب حالا دو تا دستگاه دیگر رو مثال میزنیم. فرض میگیریم که از سگاه میخوایم بریم شور. خب من تخته رو آماده میکنم. رضا چیزو ستاره رو باید عوض کنی، اینا تند میشه دیگه. بیشتر بمه ولی خب همش رو بزن. خب در اومد بیم تو زامان شهناز. خب میخوایم از سگاه بریم به شور. مسیر رو با هم یه بررسی میکنیم. سگاه رو من شروع میکنم درآمد، میام به زابل. زابل رو که حال و هواش میتونه جوری باشه که تبدیلش کنیم به شهناز و از شهناز برم به قرچه و قرچه هم که گفتیم همون دستگاه شوره در واقع، که توی ارتفاع دیگه توی توضیح دستگاهش گفتم، ولی همون شوره. تمام آهنگای شور رو ما میتونیم اینجا توی قرچه بخونیم. این دوتا گوشه شباهت زیادی به هم دارن که حتی توی برنامه شور من به اشتباه یکی از کارهایی که توی زابل بود و توی شهناز خوندم. فکر کنم یاد از آن روزی که بودی زهره یار من، فکر کنم این بود که خیلی خیلی شبیه هم، که من اون تصنیف رو در واقع تو شهناز خوندم. پس این مسیر رو با هم مرور کردیم، میدونیم که هدف کجاست. های در آمد سگام، ای دنگ سر رعنا پیش آمد پشت سر، از غم عشق تو ای صنم روز و شب. زابل
لا لا لای لای درا لای لا لای لای درام را دام درا دام دام درام را رام را رام درام را را لا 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 لای اومدیم قرچه که گفتیم تمام مثالهای شور میشه اینجا خون. تو گل زیبای منی ای امید جان من کجایی. پس اینم یک مرکب خوانی دیگه ای بود، یعنی من از یک دستگاه شروع کردم و به دستگاه دیگه فرود اومدم.